سلام دوستای عزیزم، امیدوارم هر جا که هستید عالی باشید. ما امروز اومدیم به یکی از مکانهای گردشگری جذاب و دیدنی و تاریخی که به عنوان میراث جهانی یونسکو هم ثبت شده و اگر میخواید این صحنه‌ها و تصاویر شگفت‌انگیز رو از دست ندید تا آخر ویدیو همراه ما باشید حتما، که قرار اطلاعات مفیدی رو هم راجع به این باغ زیبا بهتون بدیم. اینجا باغ ارم یکی از آثار تاریخی و گردشگری زیبای شهر شیراز و ایران هست. باغ ارم که یکی از جاذبه‌های گردشگری شهر شیراز است، از یک عمارت اعیانی 3 طبقه و یک باغ بزرگ و پردرخت تشکیل شده. و یکی از نکات مهم باغ ارم این است که از معدود آثاری هست که به عنوان میراث جهانی یونسکو ثبت شده است. شاید جالب باشه براتون که بدونید تنها آثاری در فهرست جهانی یونسکو قرار میگیرد که علاوه بر معماری بی‌نظیر شاهد نبوغ و خلاقیت انسانی باشه. باغ ارم به باغ گیاهشناسی هم معروف هست که انواع درختان و گونه‌های گیاهی در این باغ دیده می شود که واقعا شگفت‌انگیز است. مساحت باغ ارم به بیش از 11 هکتار می رسد و احتمالاً در دوره سلجوقیان ساخته شده. به خاطر همین ایران یک کشور تاریخی و با تمدن بزرگ و با فرهنگ و آداب و رسوم گوناگون و چشم نواز است. به خاطر همین مردم ایران به آثار تاریخی خود و به گذشته کشور خود توجه زیادی دارند و به گذشته پرشکوه خود افتخار می کنند. شما می توانید معماری اصیل و زیبای ایرانی رو در این باغ زیبای تاریخی و گردشگری ببینید. قدمت معماری ایرانی به بیش از 7000 سال می رسد که بر 5 اصل بنا شده: درونگرایی، مردم محوری، مصالح شناسی، پرهیز از بیهودگی و خودبسندگی. ایران یک کشور چند قومیتی شناخته می شود و قومیت‌های فارسی زبان، لر، ارمنی، آذری، کرد، عربی، بلوچی، ترکی و کلی از قوم‌های دیگه‌ای در ایران وجود دارند که هر کدام دارای رسم و رسوم و آیین ادبی خاصی هستند. همون جور که گفتم، باغ ارم یک باغ گیاه شناسی است و شما می توانید انواع گیاهان و گلها تا درختان و غیره رو در این باغ ببینید. درختانی همچون بهار نارنج، کاج، افرا، سپیدار، ارغوانی، ژاپنی و خیلی از درختان دیگه‌ای رو در این باغ بزرگ ببینید. آبگوش نمیخوره، تو چجوری جرأت کردی بری جلو عکس نقاشی اینو بگیری؟ چون من شاگردشم بودم. مردم ایران تعطیلات نوروزی خود را با دیدن کردن از آثار تاریخی زیبا، رفتن به ساحل و کنار دریا، طبیعتگردی و غیره سپری می کنند.
این سفر در زمان کرده بچه من زمان ها رفت نرگس کو اینجا در قسمت جلوی عمارت باغ یک حوض با مساحت 335 متر وجود دارد که این حوض از 18 قطعه سنگ ساخته شده است. گفته می شود سنگ‌های اصلی آن از دوران ایلخانی بر جای مانده. حوض و نهرهای متصل به آن وظیفه آبیاری درختان را بر عهده دارند. سرتو بیار بالا. آفرین. سلام. همینطور در 4 طرف حوض اصلی باغ 4 نخل سر به فلک کشیده کاشته شده‌اند که خیلی با شکوه و با عظمت است. مجموعه گل رز باغ ارم هم با تنوع بیش از 250 گونه رز از معروفترین گلستان‌های موجود در آسیا هست. شما غرفه‌هایی را در این ویدیو می‌بینید که نمونه از معماری‌های اصیل ایرانی در این غرفه‌ها وجود دارند و همگی کار دست هستند.
همچنین لباس‌های سنتی و محلی را در این غرفه‌ها می‌بینید که بسیار زیبا هستند. سلام. روی کارا؟ نه اوکی. اگه کاری پسندتون بود براتون باز کنم. قسمتون برام فکر واقعا؟ داخل کلا ممنون؟ خانم رئیسی لاین یک برداری ممنوعه؟ چرا؟ اجناس و گرونه کلاه کودکی همون 198 تومن هستن برای توجه خیلی ارزش ای مامان ما گردن چرا؟ What?